این ترتیب اکتیویشن یا ترتیب رکروتمان موتور یونیت ها را اصطلاحاً از نظر فیزیولوژیک بهش سایز پرینسیپل میگن، اصل اندازه. بر اساس اندازه شون میگه فعال میشن. اولین بار آقایی به نام هنمان اینو توضیح داده، به عنوان قانون خودش هم یا سایز پرینسیپل شناخته میشه. پس همونطور که گفتیم در پروسه بررسی یک عضله و معمولا اون مینیمال کانترکشن، در واقع ما داریم فیبرهای تیپ 1 رو بررسی میکنیم. این پروسه، این ترتیب از این نظر و این دونستن این نکته فیزیولوژیک از این نظر ارزش داره که چرا ما میگیم تو بعضی از پروسه های میوپاتیک پترن عضله نرماله. مثلا فرض کنید توی استیروید مایوپاتی که میگیم پترن عضله نرماله، پترن میوپاتیک رو نمیبینیم. چرا؟ به خاطر اینکه توی یک استیروید مایوپاتی و تو اتاق EMG عمدتاً داریم تیپ ماسل فایبرهای تیپ 1 رو داریم بررسی میکنیم. آنالیزمون بر مبنای اون ماسل فایبرهای تیپ 1، در صورتی که پروسه در واقع چیکار داره میکنه؟ پروسه استیروید مایوپاتی بیشتر فیبرهای تیپ 2 رو میگیره. متوجه این؟ و اما این ویژگی های فیزیولوژیک موتور یونیت بحثش تموم شد. حالا وارد یه بحث دیگه میشیم که باز این قبل از ورود به بحث اصلی مونه و اونم خسته که نشدین؟ بریدین؟ خب چی داشتیم میگفتیم؟ راجع به این قسمت، باز این در ادامه بحث قبلیه. این یه بحث البته جداگانه است ولی یواش یواش دیگه از این قسم، از این به بعد داریم وارد مسائل کلینیکی تر میشیم و اونم بحث موتور یونیت اکشن پتانسیال هست. موتور یونیت اکشن پتانسیال اولا چیه؟ تعریفش چیه؟ موتور یونیت اکشن پتانسیال عبارت است از جمع جبری تمام اکشن پتانسیال های ماسل فایبر های متعلق به یک موتور یونیت. یعنی شما این MUAP هایی رو که رو صفحه مانیتور میبینید، هر کدوم از اینها مربوط به یک موتور یونیت میشن و جمع جبری تمام فیبرهای متعلق به اون موتور یونیت هستن. اگه این شکل کنار صفحه رو نگاه بکنید و اینجا برای فهم بهتر مطلب در رابطه با اینکه موتور یونیت اکشن پتانسیال چی هست و چه فاکتورهایی روی تغییر شکلش اثر میذاره، این شکل‌ها رو کشیدم و اینجا گذاشتم. ببینید اگه شکل رو نگاه کنید، قسمت آ اینجا یک موتور یونیت تیپیک رو برای شما رسم کرده. یک موتور یونیتی که در واقع داره 5 ماسل فایبر رو چیکار میکنه؟ عصبدار میکنه. که این 5 ماسل فایبر، البته نیدلی رو هم گذاشتیم توش، یعنی در واقع این نیدلیه که داره اکشن پتانسیال این ماسل فایبرها رو داره میخواد ثبت بکنه. اگه این موتور یونیت رو نگاه بکنید و شاخه های مختلفش رو نگاه بکنید، بلافاصله اولین چیزی که به ذهنتون میرسه اینه که طول عصب در ماسل فایبرها با همدیگه چیه؟ فرق میکنه. درسته؟ طول شاخه ای رو که موتور یونیت در حالت عادی به هر کدوم از این ماسل فایبرها میده با هم فرق میکنه. این یک. دومین چیزی که اگر نگاه بکنید متوجه میشید تو شکل بی، اینه که موقعیت هر کدوم از این ماسل فایبرها نسبت به نیدل شما چیه؟ متفاوته. یعنی اگر همینطور شکل رو که نگاه بکنید میبینید ماسل فایبر شماره 4 نزدیکترین ماسل فایبر به نوک نیدله، در صورتی که بقیه حالا تو فواصل مختلف قرار گرفتن. 1 2 3 5 اینا هر کدوم توی فاصله خاصی قرار گرفتن.
شکل سی رو اگه نگاه بکنید، تو شکل سی اومده اکشن پتانسیال هر کدوم از این ماسل فایبرها رو رسم کرده. اما چرا هر کدوم از اینا یه شکل متفاوت دارن؟ به دو دلیل. یکی فاصله ماسل فایبر از نیدل شما، درسته؟ و یکی فاصله‌ای که اون شاخه های عصب تا ماسل فایبر طی میکنه. یعنی بر مبنای اون شاخه های عصب، شاخه هایی که میرن به هر کدوم از این ماسل فایبرها و اینکه نزدیکی هر کدوم از این ماسل فایبرها نسبت به نیدل شما چی جوری باشه، اندازه اکشن پتانسیال شما فرق میکنه. زمان ظهورش بر روی صفحه شکل سی رو اگه نگاه بکنید ببینید از نظر زمان بندی هم اینا با هم فرق میکنن. غیر از اندازهشون، زمان بندیشون هم یکیشون زودتر ظاهر شده، یکیشون دیرتر ظاهر شده. البته اینا در حد میلی سکنده ها، چیزی نیست که چشم ما اینا را متوجه بشه. ولی خب برصورت این یه واقعیتیه، چون برصورت طول عصب در یکی درازتره تو یکی کوتاه‌تره. خود به خود اونی که کوتاه‌تره زودتر شروع به فایرینگ میکنه یا شروع به اکشن پتانسیال میکنه تا اونی که طول عصبش طولانی تره. متوجهین؟ این پروسه از این نظر مهمه که تو پروسه های رنرویشن که تازه عصب یه شاخه ای داده به عصب، در رو ببند. به چه دلیل اون اکشن پتانسیال مربوط به اون فیبر به شکل تأخیری ظاهر میشه؟ متوجهین؟ حالا اون چیزی که بعداً تو بحثمون به عنوان ساتلایت پتانسیال ازش اسم میاریم، در واقع اینجا توجیه فیزیولوژیکش رو متوجه میشید که چرا دیرتر ظاهر میشه. که حالا میگیم تو بحث مربوط به خودش میگیم چه اتفاقی میفته. شکل دی رو اگه نگاه بکنید میبینید جمع جبری اکشن پتانسیال تمام این ماسل فایبرها رو با هم دیگه به شکل یک جا به شما نشون داده. یعنی همون چیزی که ما روی صفحه مانیتور میبینیم موقعی که نیدل میزنیم به مریض. متوجه این؟ بس در رابطه با این وریبیلیتی ماسل فایبر اکشن پتانسیال ها که این هر کدوم از اینا در یه زمان خاصی یکم طولانی تر یا زودتر یا دیرتر ظاهر میشن، ما از همین خاصیت عضله و ماسل فایبر هاست که استفاده میکنیم برای انجام تست سینگل فایبر EMG. چون توی سینگل فایبر EMG ما میریم در واقع اکشن پتانسیال خود ماسل فایبر ها رو چک میکنیم. فرق سینگل فایبر با EMG روتینی که شما انجام میدین، تو EMG روتین شما جمع جبریشون رو دارید میبینید روی صفحه. متوجهین؟ یعنی دارین اون موتور یونیت اکشن پتانسیال اون شکل دی رو دارید میبینید. اما در سینگل فایبر همونطور که از اسمش مشخصه میره و به دلیل تغییراتی که روی پارامترها انجام میدیم، پارامترهای دستگاه انجام میدیم و به دلیل استفاده از یک نوع نیدل خاص، نیدل‌های خاصی که برای سینگل فایبر استفاده میکنیم، میریم و اکشن پتانسیال خود ماسل فایبرها رو ثبت میکنیم و بعد تفاوت بین زمان این دوتا رو، یعنی یکی رو پایه قرار میدیم و بعد دومی رو نسبت به این مقایسه میکنیم ببینیم این دومی یا این دوتا ماسل فایبر اکشن پتانسیال چقدر با همدیگه تفاوت دارن زمان اکشن پتانسیالشون و اونو به عنوان جیتر ازش اسم میاریم، میگیم جیتر افزایش پیدا کرده. متوجه این؟ یا مثلا جیتر اصلا تو بعضی از موارد ممکنه اون اکشن پتانسیال یک ماسل فایبر اصلا از بین بره. اون پروسه‌ای که بهش اصطلاحاً میگیم چی؟ بلاک اتفاق میفته که توی بیماری توی در واقع میاستنی گرا به دلیل بلاکی که اتفاق میفته شما ممکنه این دوتا ماسل فایبر رو که دارید با هم دیگه روی صفحه میبینید بعضی موارد ببینید یکی از این ماسل فایبرها محو بشه
خط صاف نشون بده. این در واقع به دلیل همون پروسه چیه؟ بلاکینگیه که در نوروماسکولار اتفاق افتاده و اون اکشن پتانسیال وقتی که از موتور نرو میاد به ماسل فایبرها، تو بعضی از موارد ممکنه اینقدر در واقع اکشن پتانسیال نتونه اون ماسل فایبر رو که شما مرتب داری میبینی اکتیو بکنه. پروسه‌ای که بهش اصطلاحاً میگیم بلاکینگ. مثلا این یک شکل شماتیک از نحوه ایجاد یک موتور یونیت اکشن پتانسیاله. اما یک ویژگی که بایستی بدونید اینه که میگه موتور یونیت اکشن پتانسیال ها به طور طبیعی یه سمی ریتمیک پترن دارن. یعنی چی سمی ریتمیک پترن؟ یعنی که ریتمشون فایرینگ یک موتور یونیت اکشن پتانسیال به شکل ریتمیک نیست، منظم نیست. موقعی که در واقع موتور یونیت اکشن پتانسیال شروع میکنه به ظاهر شدن روی صفحه، که اینو قبلا تو بحث اسپانتینیوس اکتیویتی هم بهتون گفتم وقتی که شروع میکنه به فایرینگ عضله، اون اولین موتور یونیتی رو که شما رو صفحه میبینید معمولا فایرینگش خیلی پایینه، درسته؟ تو مینیمال کانترکشن وقتی میخوایم تازه شروع کنیم اون فایرینگش پایینه. هر چقدر مریض زور بیشتری بزنه فایرینگش افزایش پیدا میکنه. متوجهین؟ اما پترنش ریتمیک نیست، سمی ریتمیکه. یعنی فاصله بین موتور یونیت اکشن پتانسیال ها رو در صفحه، اگه صفحه رو فریز کنید یه لحظه نگرش دارید، میبینید فاصله بین موتور یونیت اکشن پتانسیال ها یک سایز و یک اندازه نیست، مرتباً این فاصله ها کم و زیاد میشن. به خاطر همین میگن پترن یک موتور یونیت اکشن پتانسیال چیه؟ سمی ریتمیکه، ریتمیک نیست. برخلاف مثلا خیلی از اسپانتینیوس اکتیویتی ها که میگیم ریتمیکن اکتیویتیشون، متوجه این سمی ریتمیک. در واقع یکی از تفاوت‌های موتور یونیت، یک تفاوت عمده موتور یونیت اکشن پتانسیال از یک اسپانتینیوس اکتیویتی پاتولوژیک همین سمی ریتمیک بودنشه. چون گاهی اوقات ممکن از نظر سایز خیلی اینا به هم نزدیک بشن، سایزشون شبیه به هم بشه، متوجه این شکلشون شبیه به هم باشه. شما چجور یک فیبریلیشن رو از یک موتور یونیت اکشن پتانسیال افتراق میدید؟ از ریتمیک یا نان ریتمیک بودنش. دیدین رو صفحه من مثلا به شما میگم نه این MUAPه چون ریتمیک نیست. متوجه این؟ و اما ببینیم شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال شما به چه فاکتورهایی بستگی داره. تو این اسلاید یه بحث خیلی جالبی داره راجع به این مسئله که چه فاکتورهایی روی شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال شما اثر میذارن. این بحثا رو من به خاطر این آوردم که بعداً تو پاتولوژی ها وقتی صحبت میکنیم فهم مطلب خیلی راحت باشه برای شما. به طور کلی فاکتورهایی رو که بر روی شکل یک موتور یونیت اکشن پتانسیال اثر میذارن به دو گروه تقسیم کرده. یکی پوزیشن الکترود یا پوزیشن نیدل در درون موتور یونیت، در درون قلمرو موتور یونیت. اگه شما اون شکل بالایی رو نگاه بکنید، این شکل رو نگاه بکنید متوجه میشید که بسته به این که این نیدل شما کجای موتور یونیت رو داره ثبت میکنه، شکل MUAP مرتباً تفاوت میکنه. متوجه؟ مثلا شما اگر این نیدل E1 رو نگاه بکنید میبینید یه جایی قرار گرفته که ماسل فایبر چندانی دور برش نیست، بنابراین اکشن پتانسیال یا اون موتور یونیت اکشن پتانسیالی رو که داره ثبت میکنه اولا دامنش پایینه، کوچیکه. متوجهین؟ در صورتی که این یکی مثلا بگیم E2 باز تعداد بیشتری ماسل فایبر دور بر نیدل قرار گرفتن، اکشن پتانسیالی رو که ثبت میکنه بزرگتره. اما این یکی یعنی E3 و E4 حد اکثر دامنه موتور یونیت اکشن پتانسیال رو شما، دامنه
موتور یونیت اکشن پتانسیال رو دارید. اینجا تو این قسمت که قرار گرفتیم این تعداد زیادی ماسل فایبر نزدیک این نیدل شما قرار گرفتن و یک اکشن پتانسیال یا یک موتور یونیت اکشن پتانسیال با ترن مختلف، با ترنهای زیاد به شما داده یا با قله های متفاوت بهتون داده، در صورتی که این یکی باز یک موتور یونیت اکشن پتانسیال شماره E4 یک موتور یونیت اکشن پتانسیال به شما داده که دامنش تقریبا شبیه اینه، به اندازه اینه، با اینکه تعداد فیبرها خیلی کمترن، اما اینجا چون اندازه ماسل فایبرها بزرگ بوده، اندازه ماسل فایبر بزرگ بوده، همین 3-4 تا زور این 10-12 تا کوچولو رو ایجاد کردن. متوجهین؟ پس یکی از شرایطی که روی شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال برای شما اثر میذاره قطعا موقعیت نیدل در موتور یونیته. بخاطر همین هم است که تو موقعی که EMG دارین انجام میدین، اگه نیدل رو یواش یواش جا به جا کنید میبینید مرتباً هم شکلتون عوض میشه، یعنی دامنه تغییر میکنه، هم شکل کاملا عوض میشه، چون بسته به اینی که نیدل چجوری داره به ماسل فایبر نگاه میکنه. آیا وایساده روبرو داره نگاه میکنه، از کنار داره نگاهش میکنه؟ متوجهین؟ همه ایناش مثل خود ماست دیگه. ما وقتی داریم مثلا یه صحنه رو نگاه میکنیم، بسته به اینی که از چه زاویه‌ای داریم اون صحنه رو نگاه میکنیم، به شکل‌های مختلفی ممکنه اون صحنه رو ببینیم. متوجهین؟ نیدل هم همینه. نیدل هم وقتی میره تو موتور یونیت، بسته به اینی که تو چه زاویه‌ای داره این اکشن پتانسیال ها رو میبینه، شکل اکشن پتانسیال مرتباً تغییر میکنه. ممکنه مثلا اکشن پتانسیالی که در حالت عادی کاملا نگاتیو بوده و موج بالا رونده بوده، یه دفعه با تغییر محل نیدل شما برعکس پایین رونده بشه. که توضیح الکتروفیزیولوژیک این مسئله رو من تو بحث اسپانتینیوس اکتیویتی اگه یادتون باشه براتون یه توضیح مختصری دادم که نیدل بسته به اینه که چجور وایسه نگاه بکنه به صحنه اکشن پتانسیال، چجوری اونو میبینه، به شکل موج بالا رونده یا پایین رونده یا بالا و بعد پایین رونده. یادتون میاد؟ اینا رو من قبلا توضیح دادم. و اما مسائل دیگه ای که روی شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال اثر میذارن، به طور کلی اینجا به عنوان آرشیتکت موتور یونیت ازش اسم آورده، یعنی چیزایی رو که در رابطه با ساختمان خود موتور یونیت هستن، چیزایی که میتونن شکل موتور یونیت شما رو تغییر بدن. چیا هستن؟ یکی تعداد ماسل فایبرها. بله، هرچی تعداد ماسل فایبر یک موتور یونیت بیشتر باشه، شکل اون موتور یونیت یه جور دیگه میشه. متوجهین؟ که حالا اینا تو بحث ادامه بحثم میگم چه اتفاقاتی میفته، تو بحث آنالیز میگم چه اتفاقاتی میفته. پس یکی دیگه از فاکتورهایی که در زیرگروه آرشیتکت قرار میگیره، که از فاکتورهایی که تو زیرگروه آرشیتکت خود موتور یونیت قرار میگیره، مسئله تعداد ماسل فایبرها هستن. دیگه چی؟ سایز ماسل فایبرها. اینا رو من باز تو این شکل به شما نشون دادم. سایز ماسل فایبر میتونه باز شکل موج شما رو تغییر بده. دیستریبیوشن ماسل فایبر قطعاً که باز تو این شکل بالایی به شما نشون دادم که بر اساس دیستریبیوشن و اینکه نیدل کجا رو داره نگاه میکنه و کجا رو داره میبینه، میبینید شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال کاملا متفاوته. و بالاخره اون مسئله اند پلیت چی؟ دیستریبیوشن، اون شکل پایینی. اگه نگاه بکنید اون طول در واقع عصب، بر اساس طول این عصبا، چون این پروسه بخصوص این مسئله اند پلیت دیستریبیوشن بخصوص تو موارد رنرویشن خیلی میتونه روی شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال شما تغییر ایجاد بکنه. متوجه این تو پروسه های پاتولوژیک این مسئله خیلی برجسته میشه. بسید اینجا میگه که شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال ها هم درون و هم بین درون یک عضله، شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال ها درون یک عضله مرتباً
با حرکت نیدل شما ممکنه متفاوت بشه. و بر اساس محل قرار گرفتن نیدل شما شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال متفاوته. به خاطر همین هم هست که در رابطه با ویژگی های موتور یونیت اکشن پتانسیال در یک عضله همیشه یک مینی رو یا یک رنجی رو به عنوان نرمال به شما هم میدن. متوجهین؟ این کتاب رو نگاه بکنید میبینید مثلا در رابطه با یه عضله، مثلا عضله بایسپس، عضله تریسپس، عضلات اکستانسور، همه اینا رو هر کدومشون یه مینی از آمپلیتود، مینی از دیوریشن، مینی از تعداد فازها رو به شما میده. این یک کلیپ راجع به تغییر محل نیدل. ببینید تغییر محل نیدل من در شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال شما چقدر تفاوت ایجاد میکنه در شکل موتور یونیت اکشن پتانسیال. اگه نگاه بکنید ببینید اینجا یک موج بایفازی که بالا بیشتر از پایین، بالا روندش بیشتر از پایین روندش. بعد یه هم که جابجاش میکنم اندازه ماسل فایبر موتور یونیت اکشن پتانسیال کوتاه میشه و بعدش یکم جابجاش که میکنم اصلا یه موج چی میشه؟ پایین رونده، یک ماسل فایبر اکشن پتانسیال پایین رونده به شما میده. در صورتی که همه اینا مربوط به یک موتور یونیت. متوجه؟ پس بنابراین این تغییر محل نیدل میتونه روی شکل شما چی؟ اثر بذاره. متوجه شدین؟ حتما وارد آنالیز بشیم یا بذاریمش برای جلسه بعد؟